سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم زندگیتون سراسر عشق و آرامش باشه و حال دلتون خوش باشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، مهاجرت، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حضرت حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. گل در بر و می در کف و معشوق به کام است. سلطان جهانم به چنین روز غلام است. گوشم میارید در این جمع که امشب در مجلس ما ماه رخ دوست تمام است. در مذهب ما باده حلال است ولیکن بی روی تو ای سرو گلندام حرام است. گوشم همه بر قول نی و نغمه چنگ است. چشمم همه بر لعل لب و گردش جام است. در مجلس ما عطر میامیز که ما را هر لحظه ز گیسوی تو خوشبوی مشام است. از چاشنی قند مگو هیچ و ز شکر، زان رو که مرا از لب شیرین تو کام است. تا گنج غمت در دل ویران مقیم است، همواره مرا کوی خرابات مقام است. از ننگ چه گویی که مرا نام ز ننگ است، و از نام چه پرسی که مرا ننگ ز نام است. میخواره و سرگشته و رندیم و نظرباز، وان کس که چو ما نیست در این شهر کدام است. با محتسبم عیب مگویید که او نیز پیوسته چو ما در طلب عیش مدام است. حافظ منشین بی می و معشوق زمانی، که ایام گل و یاسمن و عید صیام است. به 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 این غزل دوستان. باید بگم این غزل حضرت حافظ یکی از غزلهای صادقانه و عاشقانه دوران جوانی حضرت حافظ است. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه خوش به سعادتتون که چنین فالی نصیبتون شده. اوضاع بر وفق مرادتون میشه، آرزوهاتون و خواسته دلتون یکی بعد از دیگری برآورده میشه و به قول معروف اگر دست به خاک بزنید به طلا تبدیل میشه. شما بلندترین قدم ها رو در راه رسیدن به مقصدتون برداشتید، اما مراقب باشید که با چشم باز به مسیرتون ادامه بدید تا این شادی شما همیشگی باشه. چون همونطور که میدونید بدخواهانی سر راه شما هستن، در کمین شما هستن و باید مراقب اونها باشید. توصیه حافظ به شما اینه که از دیگران عیب جویی نکنید و به حریم خصوصی افراد احترام بذارید. سعی بکنید در زندگی دیگران سرک نکشید، تو زندگی شخصیشون دخالت نکنید و سرگرم زندگی خودتون باشید. فرصت هایی که در آینده در برابر شما قرار میگیره از دست ندید و نهایت لذت و استفاده رو ازش ببرید. حافظ میگه زیاد به این دنیا و امورش، اتفاقاتش، مال و اموالش، زرق و برقش دل بسته نباش. خودت رو و دیگران رو برای زرق و برق این دنیا که فانی هست به رنج و ناراحتی و زحمت زیاد ننداز. که قارون هم با اون همه گنجی که داشت و در تمام دوران در تمام تاریخ زبان زد هست، از این دنیا رفت و حتی ذره از اون اموالش رو نتونست با خودش ببره. در بیت آخر که میگه حافظ منشین بی می و معشوق زمانی، که ایام گل و یاسمن و عید صیام است، در واقع داره میگه زمان رو از دست ندید، قدر لحظات زندگیتون رو بدونید، تردید و شک رو از دلتون بیرون کنید و با توکل به خدا اقدام بکنید.
نیتی که دارید با توجه به شرایطتون و تلاشی که انجام میدید عملی میشه، به شرط اینکه دقیق انجام بشه و همونطور که گفتم با چشمانی باز مسیرتون رو پیدا بکنید، در مسیرتون قدم بردارید تا این شادی برای شما همیشگی باشه. ملاقاتی داشتید که باعث پریشانی شما شده، باعث سردرگمی شما شده و کمی تشویش و نگرانی دارید. علتش عجله و شتاب زدگی از طرف شما هست و عدم آگاهی از اون شخصی که باهاش ملاقات داشتید. با یکی از عزیزانتون که بهش اعتماد دارید، ازش حرف شنوی دارید، مشورت بکنید و نظر ایشون رو هم در این رابطه بدونید. از ننگ و عار نترسید و واهمه نداشته باشید که همه اینها برای شما بیمورده. با کمی اندیشه، فکر و مشورت کردن میتونید راه درست رو تشخیص بدید و به راهتون ادامه بدید. دوستان، اگر برای خرید و فروش نیت داشتید، باید بگم فروش توصیه نمیشه و خرید هم خیلی به صلاح نیست مگر اینکه ضرورتی براتون داشته باشه. فعلا معامله انجام نگیره براتون بهتره، چون اگر قرار باشه معامله صورت بگیره جلوی پای شما سنگ میندازن و اگر همچین شرایطی براتون پیش اومد شما هم مقاومت نکنید. بهتره دست بردارید و این معامله رو موکول بکنید به زمان مناسب تری. و اگر هم برای بیمارتون نیت داشتید، باید بگم بیمارتون یک بهبودی نسبی براشون حاصل خواهد شد. یکی از بزرگان ما میگه به خدا پناه میبرم از علمی که سودی نداشته باشه و در واقع اون علم عملی هست که خالص نباشه. دوستان، حافظ بهتون توصیه میکنه از این شاخه به اون شاخه پریدن و هر روز دری رو زدن خیلی به نفع شما نیست. سعی بکنید با فکر باز، با دقت زیاد و مشورت، همونطور که گفتم راه درست رو انتخاب بکنید با چشمان باز و در اون مسیر قدم بردارید تا به موفقیت برسید. از بخت و اقبالتون شکایت نکنید که در واقع شرط موفقیت شما همت شماست. اگر همت بالایی داشته باشید قطعاً به موفقیت هم میرسید. با همت فراوون و عزمی راسخ میتونید قسمت رو، تقدیر رو تا حدودی تغییر بدید و اتفاقات خوبی رو برای خودتون رقم بزنید. فکر و اندیشه بلند شما قابل تحسین و قابل تقدیره، اما برای اجرای نیتتون باید فراز و نشیب هایی که سر راهتون هست رو قبول بکنید، بپذیرید و خودتون رو برای اونها آماده بکنید. امکان برخورد شما با مشکلات و سختی ها وجود داره و لازمه موفقیت شما این هست که استقامت و پایداری داشته باشید. نیتتون همونطور که اول فال گفته شد با تلاش و همت خودتون عملی میشه و به نتیجه میرسه. حافظ میگه شما شخصی خوش برخورد، آدابدان، مهربون و سخاوتمند هستید، اما متاسفانه چون بیریا و خالصانه به دیگران محبت میکنید، به دیگران کمک میکنید، ارزش واقعی این کمک و محبت شما رو خیلی‌ها نمیدونن، متوجهش نیستن. اما شما ناراحت نشید از این موضوع، از خوب بودنتون دست بر ندارید. بدونید که زمانه بعد دوره‌ای هست و رفته رفته اطرافیانتون متوجه این دل بزرگ شما میشن و یه زمانی به خودشون میان که متوجه میشن محبت شما و سخاوت و بزرگی شما، کمک هایی که در حقشون میکردید، لطفی که بهشون داشتید به خاطر خودشون بوده و هیچ چشم داشتی از اونها نداشتید. دوستان، اگر کسی در مورد خاصی بهتون وعده داده که براتون کاری انجام بده یا
چیزی در این خصوص باید بدونید که خیلی به حرفاش توجه نکنید، خیلی بهش دل نبندید و منتظر این نباشید که اون شخص برای شما کاری انجام بده. بهتره خودتون برای خودتون قدم بردارید، به چیزی که دارید خوش باشید و بدونید شاید خیلی ها در آرزوی داشته های شما باشن. در آخر هم حافظ داره بهتون توصیه میکنه از شخصی بلند قد و سفید رو که بینی کشیده‌ای هم داره دوری بکنید. این شخص کسی هست که به شما حسادت میکنه و دنبال یک موقعیتی هست که به شما ضربه بزنه، اما شما به راهتون ادامه بدید و بذارید حسودان هر فکری دوست دارن بکنن، چون در آینده موفقیت شما گویای همه چیز خواهد بود. مراقب باشید که راز دلتون رو، حرفتون رو پیش کسی که نمیشناسیدش یا تازه باهاش آشنا شدید بازگو نکنید، باهاش درد و دل نکنید. هر کسی محرم اسرار شما نیست و این رو بدونید که اشخاص موفق دائما در حال کار و تلاش هستن و قاعدتاً افرادی هستن که بیشتر از بقیه کار میکنن و در آخر باز هم وقت دارن که به کارهاشون رسیدگی بکنن، چون طبق برنامه‌ریزی این کارها رو انجام میدن. اما افراد ضعیف همیشه انقدر گرفتارن که نمیتونن حتی به کارهای ضروریشون بپردازن. در واقع چون برنامه ریزی درستی ندارن همیشه در کارهاشون گره میفته و حتی یک کار رو هم تا انتها نمیتونن پیش ببرن. پس سعی بکنید برنامه ریزی درستی در زندگیتون برای رسیدن به اهدافتون داشته باشید تا به امید خدا و با توکل به خدا در گروه برندگان باشید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. اگر این چنل ذره‌ای به خوب بودن حالتون کمک میکنه، بهترین و راحت‌ترین کاری که میتونید بکنید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما خیلی خیلی با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدا میسپارمتون.